نکن ری پیشه پاک شدی مخمل خونه مادر بزرگی ها. میخوای برم بگم هاپوکومار حالت رو بگیره، به جدی بگم بیاد حالت رو بگیره. جیجی اذیت نکن موزی. این جوجه ها بلدن کجا بمونن تو اینا رو نگیری. ابروهاشو ببین چه اخم میکنه ره. الان دیگه وقتشه که توبیخت کنم، تو رو بگیرم فشار بدم و ببرم یه جای دیگه. مراقب باشید، کارگرها مشغول کارند. حسابی اینا همه سنبو سوراخ رو میگردن، حشره ها رو جمع میکنن، کرما رو جمع میکنن. ببینین تمام اونجا رو میگردن. ولی من باید همیشه حواسم بهشون باشه، چون یه سری شغال و گربه وحشی اینجا هست که میاد و اینا رو غافل گیر میکنه. اینجا رو ببین. البته من صبح دیدم اینو باز شده بوده، فکر کردم که میتونم یه تایم دیگه بیام فیلم بگیرم براتون، اما ظاهرا با نور خورشیدی که بهش میخوره خیلی دوام نمیاره و این به خاطر اینه که تازه اینو منتقلش کردم به اینجا. انشالله سال دیگه اینجا پر از این گلا میشه. الان من این جوجه ها اینجا هستن، من چجوری کار کنم قطعی اینا؟ من هرچی هم اینجا صدا میکنم بیشتر بقیه جوجه ها هم را میرم. خرگوشی که بازار خریده بودم بال در آورد، فرشته شد رفت. خرگوش بیچاره از بین ما رفت و من ناراحت. بانی خرگوشی هم خیلی ناراحته و این که من فکر کنم از گرما مرده. الان اومدم اینجا یه جای خنک رو انتخاب کردم، یه قفس بزرگ از قبل دارم، اونو اینجا کار بذارم، بعد برم بازار به جای یکی دو تا خرگوش این دفعه میخرم که بانی خرگوشی دیگه تنها نباشه. اصلا کمک نمی‌کنی، فقط راه می‌ری. چرا کمک نمی‌کنی جدی؟ آقا هم که شده مسئول مراقبت از خرگوش. من تنها خب
گردو رو به اضافه روبنار، در آخر بهش نمک و فلفل هم اضافه میکنیم در مراحل آخر پخت. البته فسنجون رو خیلی سلیقه‌ای درست میکنن، که ترش دوست داره، که شیرین دوست داره، بعضیا حتی توش پیاز میریزن وقتی که میخوان گردو رو تفت بدن. حالا ما این شکلی درستش میکنیم و خوشمزه هم میشه. این خود به خود این فسنجون نه ترش خیلی نه خیلی شیرین، یه حالت ملس داره اگه رو به اندازه بخوایم توش بریزیم. تو خیلی درنگی بچه الان این خبر نداره که کی بالا هست. الان خرگوش رو بالا ببینه قیافش دیدنی میشه. من مثل آشپز ترکی پسر از براک میخواد گوشت رو خورد کنه، اینجوری خورد میکنه، خنده میکنه، اون بر نگاه میکنه. منم ورژن ایرانیشم، این ور گوش میدم، این ور نگاه میکنم، خنده میکنم، بعد اینجوری میکنه. ایشا
به اینجا آها بابا. خلاصه تاریک شد و من در لونش رو نتونستم توری ببندم. اونو صبح درست میکنم و به بانی خوشگل دختر من قول میدم در اسرع وقت برم براش یه دوست پسر توپلی موپلی خوشگل مثل خودش بگیر بیارم. شب بخیر بانی. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.